درود بر جاناتان های عزیز، امیدوارم حالتون خوب باشه. امروز اومدیم تا با همدیگه قسمت دوم و خیلی مهم بازار آپشن رو با همدیگه شروع بکنیم و 4 جهت اصلی بازار رو با همدیگه یاد بگیریم. بدونیم که خریدار کال چیه، فروشنده پوت چیه، خریدار پوت و فروشنده پوت. این 4 جهت رو با همدیگه به همراه مثال واضح و روشن یاد بگیریم و ببینیم که هر کدوم برای اینکه بتونن وارد یک قرارداد بشن باید چی کار بکنن، چه اقداماتی رو انجام بدن، سنتیمنت و دیدگاه هر کدوم از این 4 جهت چیه، میخواد بازار رشد بکنه، میخواد بازار بریزه، چه جوریه. و این رو بهتون بگم که شما این 4 جهت اصلی بازار رو یاد بگیرید دیگه تمومه، انگار کل آپشن رو یاد گرفتید. پس ازتون میخوام با دقت تموم این مطالبی که گفته میشه، این مثال هایی که گفته میشه رو شما هم یادداشت بکنید و بعد از اینکه این ویدیو هم تموم شد سعی بکنید با اعضای خانوادهتون، با رفیقاتون این مطالب رو در جریان بذارید تا هم برای خودتون بهتر مطلب جا بیفته و هم دوستانی که توی بازارهای کریپتو هستن در اطراف شما با بازار آپشن آشنا بشن و مزیت‌های اون رو نسبت به سایر بازارها درک بکنن. امروز پس قراره 4 جهت اصلی بازار رو با هم دیگه یاد بگیریم. میریم با یک مثال عالی شروع میکنیم. اول با هم دیگه خریدار و فروشنده یک اختیار خرید یا کال آپشن، اسم خارجیش کال آپشنه و اسم فارسیش اختیار خریده، میخوایم آشنا بشیم. با یک مثال شروع میکنم از خودم و یک علی نامی که توی این داستان هست. ما یک علی آقایی داریم که یه بیت کوین داره و قیمت الان بازار بیت کوین چقدره؟ $120,000. علی هم یه بیت کوین داره و منی که محمد رضا هستم یه پول کمی دارم ولی نمیتونم باش برم یه بیت کوین بخرم و برنامه‌ام چیه؟ میخوام یه وامی بردارم تا بیت کوین بخرم، درسته؟ و این وام مثلا از بانک، مثلا یه بانکی میخوام بردارم، 2 ماه دیگه میخواد این وام به من داده میشه، ولی من میدونم که تو این 2 ماه تحلیل کردم و خبر رسیده از من، یه نفری بهم گفته تو این 2 ماه بیت کوین شدید میخواد رشد بکنه، الان 120,000 تا میخواد بشه $300,000 و من نمیخوام از این سود جا بمونم، میخوام از همین اول با سود همراه بشم و میدونم که 2 ماه دیگه قطعا پول اون بیت کوین رو دارم، اون پول به دستم میرسه که بیت کوین بخرم، ولی میخوام الان بخرم چون قیمتش ارزون تره، 2 ماه دیگه میخواد قیمتش خیلی بره بالا. از اون ور علی هم بیت کوین داره، خب میگه اون تحلیل کرده، معتقده که چی، این قیمت همینجا میخواد بمونه. این کسایی هم که میخواد بره بالا الکی میگن، قیمت یا همینجا میخواد بمونه یا میخواد بریزه، حتی میخواد جنگ بشه. من میدونم مثلا علی گفته من میدونم میخواد جنگ بشه، اصلا قیمت میخواد بریزه شدید، میشه مثلا 110,000 تا 115,000 یا همین محدودا میخواد بمونه. اینجا این دوتا میان چیکار میکنن؟ با هم یه قرارداد امضا میکنن، این علی و محمد رضا. چجوری؟ میگن چی؟ محمد رضا به علی میگه که من $5,000 پول به تو میدم تحت عنوان همون پریمیومی که گفتیم، یک یا به عبارت دیگه حق بیمه که توی ویدیو هم بهتون گفتم، به شرطی که 2 ماه دیگه که پول به دستم رسید این بیت کوینی که داری رو همون $120,000 به من بدی. یعنی اگر 2 ماه دیگه بیت کوین $200,000 هم بشه تو باید $120,000 به من بدی. چرا؟ چون من الان دارم $5,000 بهت پول پریمیوم میدم یا حق بیمه میدم، اون حق و اختیاره رو دارم برای خودم ایجاد میکنم من محمد رضا، چون من میخوام 2 ماه دیگه ازت بیت کوین رو 120,000 تا بخرم. علی هم این $5,000 رو میگه من قبول میکنم، بیت کوینم هم دارم، یه درآمد ثابتی هم برای خودم، درآمد ثابت برای خودم به دست میارم. تحلیل منم اینه که قیمت میخواد بریزه دیگه، نمیخواد بره بالا و میگه عمرن قیمت بره بالا و همین الان یه سود میذارم به جیب از این بیت کوینی که دارم چیکار میکنم؟ درآمدزایی میکنم. پس فروشنده کال به دنبال درآمدزایی، خریدار کال انتظارش صعوده و نمیخواد سود بازار جا بمونه، میاد یه قرارداد میگیره تا از سود بازار جا نمونه. امیدوارم تا حدودی براتون جا بیفته. پس من محمد رضا پول نداشتم، برای 2 ماه دیگه مثلا میخواد پول دستم برسه و انتظارم اینه که بیت کوین میخواد رشد بکنه، نمیخوام از سودش جا بمونم. از اونور علی فروشنده کال
فکر میکنه قیمت میخواد رنج بزنه و بریزه، بیت کوین رو داره و میخواد ازش درآمدزایی بکنه، یک پریمیوم دریافت بکنه، یک حق بیمه دریافت بکنه. من این خریدار چون پریمیوم پرداخت میکنم، هر زمان بخوام این اختیار رو دارم که بیام قیمت رو اعمال بکنم. ولی فروشنده اینجوری نیست، باید تا اون تاریخ سر 3 تا اون 2 ماه حتما پای معامله باشه که جلوتر میگم چه جوری. میریم جلوتر دقیق‌تر با هم دیگه بررسی میکنه. پس من محمد رضا میشم خریدار کال یا همون خریدار اختیار خرید. پول نداشتم و تحلیل منم از بازار سعودیه. گفتم یه وام میخوام بردارم 2 ماه دیگه، ولی از الان میخوام با سود بیت کوین همراه بشم. پس این بیت کوین تو 2 ماه دیگه به همین قیمت 120,000 تایی که هست باید بهم بدی. و میدونم که قیمتش میخواد بره بالا 200,000 دلار، ولی من میام ارزون از این میخرم، سودمو میکنم، 80,000 دلار سود میکنم، ارزون دارم میخرم. اگه بره بالا یه پریمیوم میدم، گفتم چقدر 5000 دلار به علی میدم، علی همین اول یه سود 5000 دلاری میکنه و اون میشه فروشنده. تا بیت کوین رو 2 ماه دیگه اگه رفت بالای 125,000 دلار. چرا 125,000 دلار؟ چون 120,000 دلار که قیمت خودشه، 5,000 دلار هم که من دادم، یعنی 5,000 دلار با 120,000 دلار میشه چقدر؟ 125,000 دلار میشه سر به سری من محمد رضا خریدار کال. از 125,000 تا من تازه وارد سود میشم، بشه 150,000 تا. من میتونم برای اینکه سودم رو دریافت کنم بیام پیش علی آقا بگم که چیکار، این بیت کوین 120,000 دلار قرار رو به من بفروشی و همون اتفاق هم میفته و تو یک سود 25,000 دلاری میکنی و میزنی به چی زمانی که بشه 150,000 دلار. حالا علی آقا فروشنده قرار داده، بیت کوین هم داره و میخواد ازش درآمد کسب کنه. انتظارش هم ریزش بازاره. اون پول پریمیوم محمد رضا که 5000 دلار بود رو به جیب میزنه. ولی یه نکته‌ای که وجود داره، فروشنده چه زمانی میتونیم بگیم تا آخر قرارداد میمونه و تعهد پای تعهدش از زمانی که یک وجه تضمین پرداخت بکنه. توی صرافی آپشن که ما بخوایم کار بکنیم، اگه بخوای فروشنده بشی باید اول معامله، اول قرارداد یه پولی به عنوان وجه تضمین پرداخت بکنی تا دستکجی نکنه و تا آخر معامله حضور داشته باشه. پس متوجه شدیم من محمد رضا یه پریمیوم میدم و این حق و اختیار رو دارم هر زمان که بخوام بتونم اون قیمت اون قرارداد رو اعمال بکنم، با سود از معامله خارج بشم. ولی علی آقا که فروشنده قرارداد یه وجه تضمین پرداخت میکنه تا دستکجی نکنه و از معامله و قرارداد خارج نشه. این از این مورد. اینا چند دقیقه شد؟ 8 دقیقه. خب خریدار و فروشنده اختیار خرید یا همون کال آپشن. بریم ادامش. خب حالا 2 ماه شد و قراره با هم شرایط مختلفی که وجود داره بعد اون 2 ماه رو با هم بررسی بکنیم. حالت اول بیت کوین شده چقدر؟ 140,000 دلار. اینجا خوشخوشانه کیه؟ من محمد رضا یه خریدار کال، چون انتظارم صعود از بازار بود. چرا برای من خوشخوشانه؟ چون میتونم بیت کوین 140,000 دلاری رو با قیمت 120,000 دلار از علی آقا بخرم. پس من خریدار سود میکنم و فروشنده که میشه علی ضرر میکنه. و چقدر سود میکنم؟ 120,000 دلار که قیمت خود بیت کوین بوده. 5,000 دلار هم که اون اول قرارداد دادم میشه 125,000 دلار. بالای 125,000 دلار من وارد سود میشم و توی این 2 ماه من 15,000 دلار سود کردم. حالت دوم بیت کوین میشه 115,000 دلار، یعنی زیر 120,000 تا. اینجا دیگه من خریدار نمیام به علی بگم قیمت بیت کوین رو 120,000 دلار من بفروش. میتونم راحت برم از تو بازار 115,000 دلار ارزون تر برای خودم بخرم. پس من دیگه نمیام پای قرارداد، من خریدار نمیام، چون اینجوری به ضررم میشه. باید بیت کوین رو گرون بخرم، نمیام پای قرارداد و تمام میشه. اون فروشنده سود میکنه. سودش چی میشه؟ همون 5,000 دلاری که اول قرارداد گرفته. اینجا فروشنده که همون علی داستانمون بود تا 115,000 دلار وارد ضرر نمیشه. چرا؟ چون 120,000 دلار که بیت کوین داشته، درسته؟ 5,000 دلار پریمیوم هم که دریافت کرده، پس 120 منهای 5,000 میشه 115,000، میشه اون ته کف سر به سریش. و از 115,000 تا اگر بیاد پایین اون داراییش که بیت کوین وارد ضرر میشه و اگر از 125,000 تا هم بره بالاتر
دیگه اون دارایی رو مجبوره بفروشه، چون داره خریداره میاد پای قرارداد. وقتی بره بالای 125,000 تا خریداره وارد سود میشه، میاد که سودش رو بگیره. ولی وقتی بیاد زیر 120,000 تا دیگه اون دارایی میشه مال خود فروشنده، ولی اگه زیاد ریزش بکنه خب داراییش کاهش پیدا میکنه. اینجا رو هم گفتیم سودش هم میشه همون پول پریمیومی که محدوده، ولی ضرر فروشنده نامحدوده. این نکته رو یادداشت بکنید. سود خریدار کال نامحدوده، ضررش محدوده. چرا ضررش محدوده؟ چون محدود به همون پول پریمیومی که اول میده میشه، ولی سودش نامحدوده. ممکنه بیت کوین رشد بکنه بشه 200,000 دلار، اون موقع چقدر سود میکنه؟ 80,000 دلار سود میکنه. و ضررش گفتیم چه؟ محدوده، میشه محدود به همون پول پریمیوم. فروشنده برعکسه، سودش محدوده بستگی به همون پریمیومی که دریافت میکنه، ولی ضررش نامحدوده. اگه بیت کوین شروع کنه به رشد کردن دیگه تا یه جایی صرافی با اون همراهه، از یه درصد گردنگیری اگه اون بره بالاتر این فروشنده مال دیکوین میشه و خود صرافی اون رو از بازی خارج میکنه و یه فروشنده دیگر رو جایگزین اون میکنه. پس این نکته رو بدونید، فروشنده ضررش نامحدوده. پس فروشنده باید کسی باشه که مهارت زیادی داشته باشه توی بازار و تحلیل کردن بازار. به خاطر همینه که جلوتر بهتون میگم ما باید پشت دست فروشنده ها بازی بکنیم، چون فروشنده ها قوی تر و تحلیل های دقیق تری نسبت به بازار دارن، چون دارن ریسک بیشتری میکنن. ضررش نامحدوده، این نکته رو یادتون باشه. اما بریم سراغ لاین بعدی ما، اون سمت بازار، یعنی پوت آپشن یا خریدار و فروشنده اختیار فروش. اسم فارسیش اختیار فروش یا پوت آپشن. اینجا براتون یک داستان تعریف میکنم بین همون محمد رضا و علی. حالا اینجا من محمد رضا یه بیت کوین دارم که قیمتش همون 120,000 دلاره. خب و تحلیلم گفته که ترامپ و اسرائیل برنامه دارن میخوان به ایران حمله بکنن، میخوان جنگ بشه و تا یه ماه آینده بازار کریپتو هم شدید میخواد بریزه. ترس منو برمیداره. از اون ور این علی آقا میگه نه، بیت کوین میخواد بره بالا، خیالت راحت، شرایط میخواد اوکی بشه، ترامپ میخواد از بازار کریپتو حمایت بکنه و مثلا نرخ بهره رو میخوان کاهش بدن، اتفاق خوب میخواد بیفته، بازار میخواد بره بالا. اینجا جامون برعکس شد. پس میایم چیکار میکنیم؟ با هم یه قرارداد میبندیم. تو این قرارداد چیه؟ باز من محمد رضا برای اینکه خیالم از داراییم راحت باشه توی ریزش ها، مثلا اون بیمه‌ای که گفتیم، دوباره میام 5,000 دلار پول به علی میدم تحت عنوان همون پریمیوم تا یک ماه آینده. اگر بیت کوین ریخت و شد 100,000 دلار یا مثلا 90,000 دلار، باز علی اینجا باید چیکار بکنه؟ بیت کوین رو از من همون 120,000 دلار از من بخره. اینجا برعکس شد داستان. یعنی اگه بازار ریخت علی آقا مجبوره، من میام اعمال میکنم، ولی آقا مجبوره اون بیت کوین که قیمت 100,000 دلار رو گرونتر از من بخره، یعنی 120,000 دلار از من بخره. اگر هم که رشد کردی چی؟ دارایی من محمد رضا رفته بالا و ضرر من میشه همون پول پریمیوم. حالا بریم جزئیاتش رو بیشتر با هم دیگه بررسی بکنیم. من خریدار پوت، من محمد رضا، بر ترس از این دارم که داراییم ارزشش کم بشه، پس انتظار ریزش بازار رو دارم. باید پریمیوم بدم تا خیالم راحت بشه، تا این اختیار رو داشته باشم که اگه 1% قیمت شدید ریخت بیام اعمال بکنم و به فروشنده بگم تو باید همون قیمت اولی که با هم قرارداد بستیم، همون 120,000 دلار از من این دارایی رو بخرید و اون ضرری که توی ریزش دارایی بوده رو برای من جبران کنید. پس میتونیم بگیم سود خریدار نامحدوده باز هم، ولی ضررش محدوده. ضررش چقدر میشه؟ همون پول پریمیومی که آقای فروشنده طلب میکنه. فروشنده میگه 5,000 دلار باید بهم بدی. اگه 2 ماه باشه باید 10,000 دلار بهم بدی. تاریخ سررسید هر چی بیشتر بشه فروشنده میگه باید پول بیشتری بدی، چون من دارم ریسک زیادی رو قبول میکنم. از اون طرف علی فروشنده پول چیکار میکنه؟ چه دیدگاهی داره؟ انتظار رشد از بازار رو داره، میخواد یک درآمدزایی بکنه از این شرایط و از این رشد بازار. سودش محدوده، گفتیم بستگی به پریمیومی که از خریدار دریافت میکنه، ولی ضررش نامحدوده. اگه بازار نصف بشه و مثلا بیت کوین از 120,000 تا بشه 60,000 دلار، اون موقع دیگه بدبخت شده این فروشنده، مجبوره چیکار بکنه؟ این بیت کوین 60,000 دلاری رو 120,000 دلار از من محمد رضا بخره
و این میشه بد داستان، میشه ضرر نامحدود برای فروشنده. خب حالا یه ماه شد و قیمت بیت کوین شده $100,000، یعنی ریخته. اینجا من خریدار پود میام قیمت رو اعمال میکنم و فروشنده رو مجبور میکنم بیت کوین رو از من به قیمت $120,000 بخره. پس اینجا من وارد سود شدم. ولی اگه قیمت بیت کوین بره بالای $120,000، اینجا فروشنده که پول پریمیوم رو به جیب زده رفته، منم که دیگه نمیام پای قرارداد چون داراییم رفته ارزشش بالا. چرا بیام بیت کوین رو مثلا 120,000 تا بدم بهش؟ اونجا به سود فروشنده میشه. پس منم نمیام پای قرارداد چون یه پریمیوم دادم، اختیار دارم، هم میتونم بیام هم نمیتونم بیام. وقتی که نیاز نباشه و بیت کوین رفته بالا $125,000 شده، مثلا $130,000 شده، دارایی من ارزشش بیشتر شده و اون دیدگاه ریزشی که داشتم برای مثلا بیمه داراییم دیگه اون کنار رفته. پس من دیگه نمیام پای قرارداد، فروشنده‌ام اون پول پریمیوم رو به جیب زده، $5,000 رو به جیب زده و سودش گفتیم چیه؟ محدوده. گفتیم من محمد رضای خریدار توی فروش پوت آپشن چه زمانی وارد سود میشم؟ از قیمت $115,000 وارد سود میشم. چرا؟ چون $120,000 قیمت دارایی بود، $5,000 هم پریمیوم دادم، یعنی پول از جیبم رفته. پس از 120 منهای $5,000 میشه $115,000 چی میشم؟ تازه وارد سود میشم. و توضیح هم دادم فروشنده هم از زیر 115,000 وارد ضرر میشه، یعنی من میتونم بیام قرارداد رو اعمال بکنم و آقای فروشنده مجبوره که اون رو به قیمت $120,000 از من بخره. امیدوارم که این 4 جهت بازار کاملا براتون جا افتاده باشه و کمک کننده شما باشه. در قسمت های بعدی میریم دقیق‌تر بررسی میکنیم استراتژی های مختلف، بیمه رو با هم یاد میگیریم و استراتژی های ترکیبی مختلفی که وجود داره، چه در روند صعودی، چه در روند نزولی و چه در بازار رنج. استراتژی های وجود داره که میتونی از بازار سود بگیری و پریمیوم مثل فروشنده به جیب بزنی یا مثل خریدار از رشد یا ریزش زیادی بازار سود ببری. امیدوارم که این محتوا برات مفید بوده باشه. ازت میخوام چند بار این ویدیو رو تماشا کنی و مطالب رو بنویسی و برای دیگران توضیح بدی تا قشنگ در ذهن جا بیفته. امیدوارم که همیشه در زندگی موفق باشی. دمت گرم.